سوگند به خاک، به زمینی که خاموش می نماید، اما در دلش هزار نجوا از آسمان جاری است. از همین خاک برآمده ایم، ذراتی بیجان که با نفس خدا طعم زندگی گرفتند. خاک فروتن‌ترین آغوش جهان است، میپذیرد و میرویاند و هر آنچه به او بسپاری با صبر الهی دوباره زنده میکند. باران که فرود میآید، زمین بیدار میشود، دانه ای میشکافد و معجزه رویش آغاز میگردد. خاک پایان خستگی هاست، آغوشی آرام پس از همه راه ها، و روزی از همین خاک دوباره برخاسته خواهیم شد به فرمان نوری که بر جهان میتابد. ای دل، اگر امروز خشک و خسته ای، به یاد بیاور خاک مأمور رویش است و تو نیز از جنس همان معجزه ای. پس آرام بمان، باران خواهد آمد و زمین جانت دوباره سبز خواهد شد.